سلام دوستان، خوش اومدین به رافت پادکست. من طاهر سیفی هستم و توی این اپیزود قراره بپردازیم به داستان سامانیان. اگه به این سبک از ویدیوها علاقه‌مند هستین، لطفاً کانال منو سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش هم تپ کنید تا از ویدیوهای جدید من باخبر بشید. وقتی خورشید ساسانیان غروب کرد، ایران وارد شب تاریکی شد که قرن‌ها ادامه پیدا کرد. شب بی پادشاهی، بی هویتی، بی زبانی و پر از زخم. عرب‌ها اومده بودن نه با کاروانی از صلح، بلکه با لشکری از شمشیر و قرآن. امپراتوری کهن ساسانی در هم شکست و حالا خلافتی نوپا از حجاز بر سرنوشت مردم پارس و خراسان و ری و اصفهان حکمرانی میکرد. ایران بعد از اسلام چیزی شبیه به دنیای بعد از زلزله بود. ساختارها فرو ریخته، زبان رسمی سرکوب شده و مردمانی که به زور مسلمان شده بودند یا برای نجات جان و مال تظاهر به اسلام میکردند. زبان فارسی که قرنها زبان شعر و دیوان و حکومت بود، حالا جای خودش رو داده بود به عربی. در مدرسه‌ها، در دادگاه‌ها، در دیوان‌ها، حتی توی شعر و ادب. اما ایران کشوری نیست که راحت تسلیم بشه. اون هم ایران چند هزار ساله با اون هم ریشه و حافظه تاریخی. حتی در دل ویرانه‌ها هم یه جرقه همیشه هست و این جرقه کم کم داشت خودش رو توی مناطق دور از مرکز خلافت نشون میداد. در حالی که خلافت اموی از دمشق جهان رو اداره می‌کرد و بعدتر عباسیان از بغداد، ایرانی‌ها آروم آروم شروع کردن به سر بلند کردن. اول با طاهریان در خراسان، یه خاندان ایرانی که از طرف عباسی‌ها مأمور حکومت خراسان شده بوده، ولی در عمل استقلال نیمه کامل داشتن. بعد نوبت به صفاریان رسید. یعقوب لیث صفار، یه مرد فقیر از سیستان که با شمشیر خودش پله‌های قدرت را طی کرد و تا نزدیکی بغداد پیش رفت. اما اینا همه مقدمه بودن برای چیزی بزرگتر. یه سلسله کاملا ایرانی با ریشه‌های محکم، با فرهنگ و زبان فارسی و با درک عمیق از مدیریت و سیاست. یه حکومت که نه فقط به دنبال قدرت، بلکه دنبال بازگرداندن شکوه ایران قبل از اسلام بود. و اینجا بود که اسم سامانیان روی صحنه تاریخ ظاهر شد. اسمشون رو کمتر کسی توی اون روزگار شنیده بود، اما مأموریتی که داشتن بزرگتر از همه سلسله‌های قبل و بعد از خودشون بود. برگردوندن زبان فارسی، زنده کردن هنر و ادبیات ایرانی و ساختن ایران جدید در دل دنیای اسلامی. سامانیان توی گوشه‌ای از جهان اسلام جایی بین سمرقند و بخارا و خراسان و بلخ پا گرفتن. همون مناطقی 1000 سال قبل خواستگاه زرتشت و مزدک و فردوسی بودن. حالا قرار بود مرکز یه رستاخیز فرهنگی بشه. سامانیان قرار بود نشون بدن که اینا فقط یه خاک نیست. یه فکر، یه فرهنگ و یه زبان و یه روح که حتی اگر امپراتوریش نابود بشه هنوز زنده است. این کار ساده ای نبود، چون در کنار عباسی‌ها دشمنان دیگه‌ای هم بودن. قبایل ترک از شرق، خلافت بغداد از غرب، دشمنان داخلی، خیانت و حتی ترس از رشد بیش از حد. در چنین شرایطی بود که دودمان کوچکی تصمیم گرفت رویا ببینه. و چه چیزی قدرتمندتر از رویای زنده کردن ایران. هر سلسله یه ریشه‌ای داره، یه نقطه شروع که معمولاً اونقدر کمرنگه که تاریخ نویسا کمتر بهش می‌پردازن. اما اگه بخوایم سامانیان رو بشناسیم، باید بریم سراغ همون نقطه‌های کمرنگ. باید برگردیم به قرن دوم هجری، وقتی هنوز خبری از تاج و تخت نبود. و تنها چیزی که بود، یه مرد از دیار بلخ بود به نام سامان خدا. خود اسمش هم جالبه. سامان اسم شخصیه و خدات یعنی داده شده از سوی خدا. یه ترکیب قدیمی ایرانی که به وضوح نشون میده طرف زرتشتی بوده. اصلا تمام خاندان سامانی پیش از مسلمان شدن زرتشتی بودن. ریشه‌هاشون برمیگرده به ناحیه‌ای در حوالی بلخ، جایی در شرق خراسان که حالا توی مرز افغانستان و تاجیکستانه. سامان خدا یه اشراف‌زاده محلی بود، آدمی با ثروت و نفوذ، اما نه پادشاه و نه فرماندار، بیشتر یه زمیندار بزرگ و محترم که بین مردم بلخ و اطرافش شناخته شده بود. روایت‌ها میگن وقتی صدای خلافت عباسی از غرب رسید، سامان خدا تصمیم گرفت با اون همراه بشه. حالا اینکه واقعا با دل و جان مسلمان شد یا برای حفظ قدرت هنوز معلوم نیست، ولی یه چیز واضحه، هوش سیاسی بالایی داشت. سامان خدا خیلی زود رابطه خوبی با فرماندار خراسان پیدا کرد. این فرماندار کسی نبود جز اسد بن عبدالله قصری، یکی از سرداران عرب. سامان بچه‌هاش رو فرستاد تا زیر دست اسد آموزش ببینن. این یعنی یه جور بیعت فرهنگی. پسرای من زیر دست شما درس سیاست و دین میگیرن، در عوض ما هم متحدیم. این 4 پسر شدن پایه‌گذارهای یه خاندان. 4 پسری که هر کدومشون بعدها فرماندار یه ناحیه شدن. نصر، یحیی، احمد و الیاس. و به افتخار اسد بن عبدالله، یکی از نوه‌های سامان، اسمش شد اسد بن سامان. این همون کسیه که فرزندش یعنی نصر بن احمد بعداً به قدرت رسید و خاندان سامانی رو وارد دوران طلایی کرد. ولی بذار یه چیزی رو روشن کنم، سامانیان یه شبه پادشاه نشدن. تو اون دور خلافت عباسی مرکز همه چیز بود. هر کی می‌خواست حکمرانی کنه باید از خلیفه اجازه می‌گرفت، اما چون خراسان خیلی دور از بغداد بود، عباسی‌ها مجبور بودن به فرماندارهای محلی اعتماد کنن، مخصوصا اونایی که از طرف خودشون وفاداری نشون داده بودن. اینجا بود که نبوغ سیاسی سامانی‌ها به درد خورد. اونها نشون دادن میتونن وفادار باشن، اما در این حال مستقل فکر کنن. اول به عنوان فرماندار، بعد با جمع کردن نیرو و در نهایت با ساختن ساختار حکومتی خودشون. نصر بن احمد نوه سامان خدا تونست کنترل بخشی از ماول نهر رو به دست بیاره. ناحیه‌ای که همیشه برای عباسی‌ها دردسرساز بود.
با تصرف سمرقند نصر اولین سنگبنای حکومت سامانیان را گذاشت و این فقط یه پیروزی نظامی نبود، این شروع یه پروژه فرهنگی هم بود. سامانیان خیلی زود فهمیدن که قدرت واقعی فقط با شمشیر نیست. اونا شروع کردن به حمایت از شاعران، دانشمندان و فیلسوفان، پناه دادن به زبان فارسی، تقویت هویت ایرانی در دل یک خلافت عربی. اما نصر به تنهایی همه اینها رو نمیتونست انجام بده. پسرش احمد بن اسد توی بخارا حکومت رو ادامه داد و پسرای احمد بودن که دودمان رو شکوفا کردن، مخصوصا اسماعیل ابن احمد که بعدها مهمترین شاه سامانی شد. یه چیزی رو هم نباید فراموش کنیم، سامانیان هرچند از دل عباسی‌ها در اومدن ولی خودشون رو وارث ایران قبل از اسلام می‌دونستن. توی معماری‌هاشون، اسم‌ها، حتی لباس‌ها و آداب و دربارشون بوی ساسانی‌ها به مشام می‌رسید. اینا یه جور ایران‌سازی جدید رو شروع کرده بودن، ولی این بار استفاده از ابزارهای اسلامی، چیزی که بعدها غزنویان و سلجوقیان و حتی صفویان ازش الگوبرداری کردن. دودمان سامانی اگرچه باهوش و مؤدب و مذهبی بودن، ولی در این حال واقع‌گرا هم بودن. می‌دونستن تا وقتی به عباسی‌ها احترام بذارن دستشون توی منطقه بازه. به همین خاطر همیشه توی خط سیاست دوگانه بازی می‌کردن. وفادار به خلافت ولی مستقل در عمل. می‌تونیم بگیم که سامانیان از دل خاکستر اجباری ایران رو بعد از اسلام برخاستن، نه با شورش و نه با انقلاب، بلکه با هوش و صبر و سرمایه‌گذاری روی فرهنگ. اینا سیاستمدارایی بودن که بلد بودن چطوری کم کم قدرت رو بگیرن بدون اینکه دشمن‌های بزرگ رو حساس کنن. و همین باعث شد بتونن توی یکی از مهمترین نقاط جغرافیایی اون زمان، یعنی ماوراءالنهر و خراسان، قدرت بگیرن و حکومتشون رو مستحکم کنن. وقتی نصر بن احمد سامانی پا به میدان سیاست گذاشت، دنیا هنوز سامانیان رو جدی نمی‌گرفت. اونها بیشتر به عنوان خاندان وفادار به عباسی‌ها شناخته می‌شدن، نه یه سلسله بزرگ و مستقل. ولی نصر با رفتارش نشون داد که فرق داره. آروم، حساب شده و دقیق بازی می‌کرد، نه با خنجر از آستین و نه با گردنکشی بیجا. ولی در دلش رویایی داشت به بزرگی سمرقند. اولین هدفش گرفتن سمرقند بود، شهری باستانی و مهم که از زمان اسکندر تا اون روز همیشه یه نقطه کلیدی بوده. شهری با فرهنگ، با بازارهای پررونق و دانشمندان و شاعران و با مردمی که دنبال ثبات و حکومت قابل اعتماد بوده. نصر فهمید اگه بتونه سمرقند رو بگیره نصف راه رفته. و خب بالاخره گرفت، با هوش سیاسی، با جلب حمایت محلی‌ها و با نشون دادن اینکه سامانیان به دنبال ساختن هستن. سمرقند به نصر اعتماد کرد و این اعتماد نقطه عطفی در تاریخ شد. برای اولین بار پرچم سامانیان روی دیوارهای شهری بزرگ برافراشته شد. اما نصر یه مشکل بزرگ داشت: بغداد. خلافت عباسی با اینکه در ظاهر ضعیف شده بود، هنوز سایه‌اش روی تمام شرق اسلام گسترده بود. هر حرکتی باید تایید خلیفه رو می‌داشت. نصر خوب می‌دونست اگه بخواد سمرقند رو حفظ کنه و پیش بره، باید با خلیفه کنار بیاد. پس راه افتاد و هیئت‌هایی به بغداد فرستاد و شروع کرد به لابیگری سیاسی. جواب هم گرفت، چون عباسی‌ها یه فرماندار وفادار و قدرتمند و باثبات رو تو شرق نیاز داشتن. کسی که بتونه جلوی شورش‌ها رو بگیره و اسم خلیفه رو سرخط خود پا بیاره. نصر همه اینها رو داد و در عوض اجازه گرفت که به صورت رسمی حاکم ماوراءالنهر بشه. از اینجا به بعد نصر وارد فاز دوم شد، ساخت و ساختار حکومتی. دیگه زمان فرماندار بودن تمام شده بود، حالا زمان شاه شدن بود. اما با نقاب وفاداری به خلیفه شروع کرد به تشکیل دیوان‌ها، ایجاد ارتش حرفه‌ای، نظم دادن به مالیات‌ها و شاید از همه مهمتر حمایت از فرهنگ فارسی. برای اولین بار بعد از قرن‌ها شاعران فارسی زبان اجازه پیدا کردند توی دربار شعر بخونن. زبان فارسی از دل کوچه‌ها و بازارها وارد دیوان شد. این یعنی یک انقلاب بی سر و صدا، چون تا اون موقع عربی زبان رسمی تمام دستگاه‌های اداری و علمی بود. حالا یه زبان قدیمی که سالها توی دل مردم زنده مونده بود داشت دوباره سربلند می‌کرد. نصر در کنار سیاست ورزی سیاست فرهنگی هم داشت. نمی‌خواست فقط قدرت نظامی داشته باشه، می‌خواست دل مردم رو هم به دست بیاره. برای همین مدارسی ساخت، علما رو دعوت کرد و امنیت رو توی شهرهای مثل سمرقند، بخارا، بلخ و ترمذ برقرار کرد. اما همه چیز گل و بلبل نبود. از شب قبایل ترک گاه و بیگاه حمله می‌کردند، قبایلی که هنوز سازمان حکومتی نداشتن ولی خطرناک بود. از جنوب صفاریان کم کم به فکر گسترش قلمروشون افتاده بودند و از سمت غرب هم بعضی از حاکمان عباسی در خراسان به قدرت گرفتن و صبح سامانیان چشم دوخت. و با سامانیان چشم در چشم شدند. نصر ولی عجله‌ای نداشت. یکی یکی با همه برخورد کرد. با بعضیا جنگید، با بعضیا مصالحه کرد و با بعضیا باج داد تا وقت بخره. چیزی که اون رو متمایز می‌کرد صبر و برنامه‌ریزی بلند مدتش بود. سامانیان قرار نبود حکومتی رو 2 روزه باشن، می‌خواستن ریشه بدونن. در همین دوران نصر با کمک برادرش اسماعیل ابن احمد شروع به بسط نفوذ سامانیان به سمت جنوب کرد. اسماعیل فرماندار بخارا بود و شخصیت قدرتمند و کاریزماتیکی داشت. این دو برادر با هم پایه‌های حکومت واقعی سامانیان رو ریختن. یکی سیاستمدار، اون یکی مرد عمل. اما مثل تمام حکومت‌ها اختلاف هم سر زد. وقتی نصر در اواخر عمرش خواست بخارا رو به یکی از پسرهاش بده، اسماعیل مخالفت کرد، چون معتقد بود که خودش بهتر میتونه اداره‌اش کنه. این اختلاف باعث یه درگیری کوچیک شد، ولی با درایت هر دو طرف به جنگ داخلی نکشید. نصر نهایتاً درگذشت و اسماعیل ابن احمد وارد میدان شد.
نصر بن محمد رو نمیشه دست کم گرفت. اگر چون پادشاه طلایی نبود ولی خاک رو آماده کرد و از رکاشت آبیاری کرد و نهال رو سرپا نگه داشت تا یکی مثل اسماعیل بیاد و درخت رو بارور کنه. بدون نصر اصلا چیزی به اسم امپراتوری سامانی وجود نداشت. اون بود که راهو باز کرد و دیپلماسی رو فهمید و ساختار اولیه رو شکل داد. هر امپراتوری توی تاریخی لحظه داره که میشه گفت اینجا اونجاشه. اون نقطه که همه چیز به بهترین شکل خودش رسیده. اقتصاد رونقه، فرهنگ میدرخشه، سیاست ثابته و مردم احساس امنیت میکنن. برای سامانیان این لحظه دقیقاً همزمان با پادشاهی اسماعیل ابن احمد و بعدش پسرش نصر دوم. وقتی اسماعیل ابن احمد بعد از مرگ برادرش نصر ابن احمد قدرت رو توی دست گرفت، بخارا رو پایتخت کرد. بخارا شهری بود باستانی، پر از حافظه تاریخی و موقعیتی عالی توی مسیر جاده ابریشم. اسماعیل این شهر را نه فقط پایتخت اداری بلکه قلب فرهنگی یک ایران نوین قرار داد. اما اسماعیل کی بود؟ برخلاف پدر و برادر سیاستمدارش، اسماعیل بیشتر یه مدیر و جنگ سالار بود. آدمی با هوش بالا، روحیه سازنده و ذهنی که هم به امنیت اهمیت میداد هم به فرهنگ. اسماعیل تونست خیلی زود دشمنان اطرافش رو یا شکست بده یا آدار به صلح کنه، از جمله صفاریان که مدتی خطرناکترین دشمن شرق بودن. وقتی لشکر اسماعیل یعقوب لیث صفار رو شکست داد و او رو اسیر کرد، خلافت عباسی حسابی خوشحال شد، چون صفاریان داشتن خودشون رو از کنترل بغداد بیرون می‌کشیدن. خلیفه هم به جاش اسماعیل رو تایید کرد و لقب رسمی امیر بهش داد. از اینجا به بعد دیگه سامانی‌ها فقط فرماندار نبودن بلکه دودمان سلطنتی کامل بودن که حتی از بغداد هم احترام می‌گرفتن. حالا با خیال راحت اسماعیل شروع کرد به ساختن مدارس و کتابخانه‌ها. دیوان‌ها بازسازی شدن، زبان فارسی روز به روز جای بیشتری در امور اداری و فرهنگی گرفت و دربار بخارا به پناهگاه دانشمندها، شاعرها، فیلسوف‌ها و تاریخ‌نویس‌ها تبدیل شد. یکی از ستاره‌های بزرگ دربار سامانی کسی نبود جز رودکی، پدر شعر فارسی، مردی نابینا اما با ذهنی روشن‌تر از 100 خورشید. رودکی نه تنها اولین شاعر بزرگ و زبان فارسی بود بلکه نقشش توی تثبیت زبان فارسی ادبی غیر قابل انکاره. اون توی دربار نصر دوم پسر اسماعیل به اوج شکوفایی رسید. حالا نصر دوم خودش هم آدم کم نظیری بود، از اون شاهزاده‌هایی که بیشتر اهل علم و فرهنگ بودن تا جنگ. نصر دوم توی سال 301 هجری قمری به پادشاهی رسید و تا 29 سال حکومت کرد. طولانی ترین سلطنت در بین پادشاهان سامانی. توی دوره نصر نه تنها دربار بخارا مرکز فرهنگی شهر شد بلکه عملاً میتونیم بگیم زبان فارسی رسما زنده شد. قبل از نصر فارسی بیشتر در کوچه و بازار و مکاتبات ساده استفاده میشد، ولی توی دوره نصر دوم فارسی زبان دیوان و شعر و نثر فلسفه حتی دین شد. یکی از مهمترین اتفاقات ترجمه قرآن به فارسی بود، کاری انقلابی که عملاً به مردم عادی اجازه میداد دین اسلام رو با زبان خودشون بفهمن. این نشون میده سامانیان دنبال حاکمیت زبانی نبودن بلکه دنبال فهم مشترک بین مردم و دین بودن. این کاری بود که حتی خیلی از خلفای بغداد از انجامش میترسیدن. در کنار رودکی ستاره‌های دیگه هم توی آسمون بخارا درخشیدن. بلعمی، وزیر و مورخی بزرگ که کتاب تاریخ طبری رو از عربی به فارسی برگردوند و در واقع اولین مورخ ایرانی زبان بعد از اسلام شد. نصر بن احمد بلخی و دیگر شاعران درباری که به سبک خراسانی رو ساختن، همون سبکی که بعدها فردوسی هم توش شاهنامه رو سرود. و از همه جالبتر توی همین دوران بود که جوانی با نام ابوعلی سینا در بخارا به دنیا اومد، کسی که بعدها جهان اسلام و غرب رو با علم و فلسفه‌اش متحول کرد. از نظر معماری هم سامانیان دستپر بودن. اگه بخوای بری یه نمونه از معماریاشون رو ببینی باید بری بخارا و آرامگاه اسماعیل سامانی رو ببینی. ساختمانی که با آجرهای شگفت‌انگیز بدون ملات ولی با نظمی بی‌نظیر ساخته شده، هنوزم سر جاشه. هنوزم مقاومتش زبانزد معمارهاست. این بنا فقط یه قبر نیست، نماد غرور سامانی است. نکته جالب اینه که سامانی‌ها برخلاف صفاریان که بیشتر نظامی بودن واقعا یه طبقه فرهنگی ساختن. دربار سامانی چیزی فراتر از سیاست و نظام بود. یه محیط فرهنگی بود، توش شعر خونده میشد، مناظره برگزار میشد، دانش تدریس میشد و شاعرها بابت کارشون مزد میگرفتن. همه اینها باعث شد ایران پس از اسلام از یک کشور عرب زده و کاشیده تبدیل به یک هویت فرهنگی مستقل، هویتی که دوباره فارسی حرف میزد، ایرانی فکر میکرد ولی اسلامی نفس میکشید. سامانی‌ها این ترکیب رو ساختن، کاری که هیچ کدوم از دودمان‌های قبلی یا بعدی نتونستن با این دقت انجامش بدن. اما مثل همیشه هر اوجی سراشیبی داره. پایان دوران نسل دوم همراه شد با ورود آرام و اختلافات، رقابت‌های درونی و دخالت‌های نظامی، ولی هنوز برای صعود زوده. فعلا ما تو نقطه طلایی ایستادیم، جایی که بخارا مثل ستاره‌ای در شرق اسلام می‌درخشه و مردم از بلخ تا نیشابور، از سمرقند تا مرو با غرور از دولت سامانی حرف می‌زنن. خیلی از سلسله‌ها توی تاریخ با شمشیر شروع شدن اما با بی‌برنامگی تمام شدن. فرق سامانی‌ها با خیلی‌های دیگه این بود که بعد از فتح و تثبیت قدرت رفت سراغ ساختن یه ساختار اداری، اقتصادی یا هنری که ازش بشه یه حکومت منظم، کارآمد و پایدار بیرون کشید. وقتی از سامانیان حرف میزنیم نباید فقط یاد شعر رودکی و آرامگاه اسماعیل بیافتیم. باید بریم پشت صحنه اون شکوه.
به دربار بخارا، به حسابدارهایی که مالیات‌ها رو می‌نوشتن، به زرگرهایی که سکه ضبط می‌کردن، به وزیرهایی که لایحه می‌نوشتن، به مأمورهایی که توی شهر مالیات جمع می‌کردن. سامانی‌ها ساختار اداریشون از ساسانیان الهام گرفته بودن، ولی با رنگ و بوی اسلامی. اونا چندین دیوان مرکزی داشتن. دیوان رسائل، اداره مکاتبات و نامه‌گذاری‌ها. دیوان انشاء، محل تنظیم فرمان‌ها و احکام‌ها. دیوان خراج، اداره مالیات و درآمد. دیوان برید، سیستم پیک‌رسانی و خبرگیری. در رأس این ساختار وزیر مقتدر قرار می‌گرفت که هم به شاه مشورت می‌داد، هم مجری سیاست‌ها بود. یکی از معروف‌ترین وزیران سامانی ابوالفضل بلعمی بود. هم وزیر بود، هم مورخ، هم مترجم. یکی از ستون‌های فکری حکومت سامانی. بخش مهم دیگه قاضی القضات بود، مسئول رسیدگی به مسائل دینی و شرعی. چون سامانی‌ها سنی مذهب بودن، خیلی اهمیت میدادن که ساختار مذهبیشون هم منظم و مورد تایید فقیه‌های عصر باشه. سامانیان اقتصادشون رو بر سه پایه بنا کرده بودن: کشاورزی، تجارت و بین‌الملل، ضرب و سکه و نظام پولی. نهرها و قنات‌ها توسعه پیدا کردند. زمین‌های کشاورزی اطراف بلخ، سقط، خجند، بخارا و نیشابور به شدت حاصلخیز بودند. محصولات عمده شامل گندم، جو، پنبه و میوه بود. به خصوص پنبه سامانیان معروف بود. دولت با ساختن کانال‌های آبیاری و تقسیم عادلانه زمین سعی می‌کرد کشاورزها رو راضی نگه داره. سامانیان همچنین توی شاهراه جاده ابریشم بودن. از یه طرف بازرگان‌های چینی می‌اومدن، از یه طرف کاروان‌های از هند. و از طرف دیگه کالاهایی از بغداد و شام می‌رسید. بخارا، ترمز، نخشب و بلخ به مراکز تجاری تبدیل شده بودند. کالاهایی مثل ادویه، ابریشم، پوست، عطر، فلزات گرانبها و کتاب معامله می‌شد. برای امن نگه داشتن این تجارت، سامانیان سیستم پاسگاه‌ها و برج‌های مراقبتی رو تو مسیرهای مهم ساخته بودند. چیزی شبیه جاده‌های شاهی و هخامنشیان با ایستگاه‌های نگهبانی. سامانیان همچنین سکه‌های خودشون رو ضرب می‌کردن. نقره مهمترین فلز رایج بود. این سکه‌ها علاوه بر مصرف داخلی توی بازارهای آسیای مرکزی، ایران و حتی هند هم اعتبار داشتن. ثبات ملی سامانی‌ها باعث شده بود که سکه‌های اونها سالها بعد از سقوطشون هم استفاده بشه. یکی از مهمترین جلوه‌های حکومت سامانیان بازگرداندن زبان فارسی به عنوان زبان رسمی دولت بود. اما سامانیان جرأت کردن و دیوان‌ها رو فارسی زبان کردن. این یعنی مردم، سربازها، کاتبان و شاعران میتونستن با زبان خودشون کار کنن، بنویسن، شعر بگن، دادخواهی کنن. و همین دلیل این دوره به عنوان عصر باززایش هویت ایرانی شناخته میشه. چون سامانیان نشون دادن که میشه مسلمان بود ولی ایرانی موند. میشه قرآن خوند ولی با زبان فارسی. میشه حکومت اسلامی داشت ولی با ساختار اداری ایرانی. و این راز بزرگ ماندگاریشونه. هر حکومتی مثل یه برج بلنده، اگه پایه‌هاش لغو بشن سقوطش فقط زمان میبره. سامانیان هم با همه شکوه و ساختاری که داشتن از این قاعده مستثنا نبودن. هرچند تونسته بودن یه ایرانی فرهنگی بسازن، ولی عوامل داخلی و خارجی کم کم شروع کردن به فرسایش این بنای زیبا. همه چیز از یه جای آروم شروع شد، از شورش‌های محلی و اختلافات داخلی در دربار. ولی وقتی گرد و غبارش خوابید، دیگه اون سامانی مقتدر دوران اسماعیل نبود. یه دودمان خسته پر از دشمن و گرفتار به بازی‌های قدرت شده بود. بعد از نسل دوم اوضاع سامانی‌ها پیچیده شد. شاه‌های بعدی یا کم تجربه بودن یا وابسته به اطرافیان، یا اسیر خواسته‌های درباریان. تو شهرهای بزرگی مثل بخارا و سمرقند نارضایتی‌ها از مالیات‌ها بالا گرفت. وقتی دولت نمیتونه امنیت کامل بده اما دست و جیب مردم بکنه، معلوم نتیجه میشه چی. شورش‌های پراکنده در شهرهای شرقی‌تر مثل خنج. گاهی این شورش‌ها توسط فرمانده‌های محلی تحریک می‌شدن که خودشون سودای قدرت داشتن. یکی از خطرناکترین شورش‌ها قیام ابوعلی چغانی بود. اون حاکم چغانیان بود و علیه شاه سامانی قیام کرد. بخارا رو هم گرفت. ولی خیلی زود سرکوب شد. این شورش نشون داد که حتی پایتخت هم دیگه امن نیست. تا مدت‌ها سامانی‌ها خودشون رو امین خلافت عباسی می‌دونستن، ولی اوضاع در بغداد هم قاطی بود. خلافت عباسی توی بحران داخلی و حملات پیاپی فرقه‌های گیر کرده بود. توی همین گیروداد فرقه‌های مختلف اسلامی مثل قرمطیان و اسماعیلیان سربلند کردند. قرمطیان یک گروه انقلابی شیعه بودند که عقاید تندی داشتن و علیه نظم موجود اسلامی می‌جنگیدن. اونا یه بار به مکه حمله کردن و حتی حجرالاسود رو دزدیدن. خب معلومه که این گروه یه تهدید واقعی برای سامانی‌ها هم بود. سامانیان که سنی مذهب بودن با این گروه ها مقابله کردن، ولی هزینه‌اش زیاد بود. باید نیرو می‌فرستادن، منابع خرج می‌کردن و از طرف دیگه تعادل دینی داخلی رو هم حفظ می‌کردن. این وسط گاهی رفتار تند سامانی‌ها با شیعیان باعث شد بعضی گروه‌ها از درون به حکومت بدبین بشن. یکی از بزرگترین معضلات در دوره اواخر سامانیان نفوذ غلامان ترک در دربار بود. این غلام‌ها که اول به عنوان محافظ و سرباز استخدام شده بودند، به مرور نفوذ سیاسی پیدا کردند. بعضی‌هاشون از شاه هم قدرت بیشتری داشتن. این غلام‌ها گاهی شاه رو عوض می‌کردن و وزیر می‌کشتن و حتی شورش می‌کردن. تو این شرایط وزرا هم قدرت بی‌حد و مرزی پیدا کرده بودند. مثلا وزیرانی مثل ابوالحسن سیمجور و ابوالحسین قطبی هر دو نقش‌هایی داشتند که نه فقط مشاور بودند، بلکه در واقع دولت رو اداره می‌کردند.
رقابت این وزرا با هم و بعضی با شاه اولا سامانیان رو از درون پوسوند. تا حالا دشمن‌های داخلی رو گفتیم، ولی بیرون از مرزهای سامانی‌ها با رقیب‌های جدی‌تری هم طرف بودیم. آل بویه، یه خاندان شیعه ایرانی تبار که از سمت غرب یعنی عراق و فارس قدرت گرفتن و حتی بغداد رو هم تصرف کردند. آل بویه‌ها نه فقط سیاسی بلکه مذهبی هم رقیب و سامانی‌ها بودند. هرچند مستقیم درگیر نشدن، ولی رویه سنی محور سامانی‌ها با حکومت شیعه آل بویه در تعارض بود. از سمت شمال شرق قبایل ترک که قبلا موضوع سامانی‌ها بودن حالا خودشون تبدیل به تهدید شدن. اونا که از نظر نظامی قوی ولی از نظر تمدنی عقب بودن، دنبال زمین و غنیمت بودن. سامانی‌ها هم باهاشون درگیر شدن، ولی جنگ‌های مداوم خزانه رو خالی کرده بود. مردم رو خسته کرده بود و ارتش رو فرسوده. غزنویان، این شاید دردناک‌ترین بخش ماجرا باشه. سبکتکین یکی از غلامان ترک سامانی بعدها در غزنه قدرت گرفت و حکومت مستقل غزنویان رو بنیان گذاشت. در واقع سامانی‌ها خودشون دشمن آیندهشون رو تربیت کرده بودن. وزیر سبکتکین یعنی محمود غزنوی بعدها به کابوس سامانی‌ها تبدیل شد. سقوط سامانیان مثل زلزله نبود، بلکه مثل پوسیدگی تدریجی بود. یه جا دربار دچار فساد شد، یه جا ارتش شکست خورد، یه جا مردم شورش کردند و یه جا خزانه ته کشید. کم کم دولت تمرکزش رو از دست داد. وفاداری فرماندارها کم شد و دشمنان فرصت پیدا کردند. در سالهای پایانی بخارا دیگه اون درخشش سابق رو نداشت. بازارها دیگه رونق نداشتن. شاعران به دربارهای دیگه پناه برده بودن و ارتش هر بار کوچیک‌تر و ضعیف‌تر میشد. مردم خسته بودن و دلزده از جنگ، فشار مالیات و ناامنی. تا اینکه یه روز صبح پرچم سامانیان از بالای دیوار بخارا پایین کشیده شد و پرچم قراخانی‌ها بالا رفت. اون روز صدای درویشی که توی بازار بخارا آواز میخوند تلخ‌تر از همیشه بود. سال 389 هجری قمری وقتی ارتش ترکان قراخانی وارد بخارا شد، سامانیان دیگه رمقی برای دفاع نداشتن. مردم خسته بودن، ارتش از هم پاشیده، خزانه خالی و دربار پر از اختلاف و خیانت. آخرین امیر سامانی اسماعیل دوم سامانی مردی ضعیف و کم تجربه بود که توی بازی قدرت‌ها بیشتر تماشاچی بود تا بازیگر. و ورود قراخانی‌ها به بخارا تقریباً بدون مقاومت بود. نه از اون جنگ‌های پرهیاهو خبری بود، نه شورش مردمی، نه نبرد حماسی. تنها چیزی که باقی مونده بود یه حس سنگین از فروپاشی بود، مثل خاموش شدن شمعی در اتاقی که پر از کتاب و خاطره است. قراخانی‌ها با اینکه ترک بودن، اما مثل خیلی از دشمنان سامانی از فرهنگ و نظم این سلسله استفاده کردند. اونا ساختار دیوانی سامانیان رو کپی کردن، حتی بعضی از کارگزاران قدیمی رو نگه داشتن. ولی چیزی که از بین رفت روح سامانی بود، اون تعادل ظریف بین ایرانگرایی، اسلام، ادب و دیوانسالاری. بعد از سقوط بخارا یکی از بازمانده‌های سامانیان ناصر بن علی به سمت شرق یعنی بدخشان و کوههای پامیر پناه برد. اونجا هنوز مناطقی بود که به سامانیان وفادار بودن. ناصر تونست برای چند سال یه دولت محلی نیمبند تشکیل بده. ولی این حکومت بیشتر به بازمانده‌ای از یه خاطره شبیه بود تا امپراتوری واقعی. در نهایت اون هم یا کشته یا تبعید شد و اسم سامانیان از فهرست حاکمان جهان اسلام پاک شد، اما در دل مردم، در زبان‌ها، در کتاب‌ها، در شعرها هنوز زنده مونده بود. اگر امثال رودکی، بلعمی، شهید بلخی و دیگران تونستن فارسی بنویسن، این فقط به خاطر سیاست‌های زبانی سامانی‌ها بود. در واقع فارسی دری توی دوران سامانیان شکل گرفت، زبانی که بعدها به زبان شعر، علم، دین و فرهنگ ایران و حتی فراتر از اون تبدیل شد، از شبه قاره هند تا آسیای میانه. بعد از سقوط سامانیان شرق ایران وارد دوران جدیدی شد. غزنویان اومدن و با فتوحاتشون زبان فارسی رو تا هند بردن. سلجوقیان با پشتیبانی از سنت‌های سامانی حکومت بزرگی ساختن، ولی هیچ کدوم اون آرامش، تعادل و خرد حکمرانی سامانی‌ها رو نداشتن. شاید به همین خاطر باشه که تاریخ نویسان همیشه از سامانیان با احترام یاد کردن، چون اونا پادشاهانی بودن که با فرهنگ حکومت می‌کردن، نه فقط با شمشیر. اونا سازنده بودن، نه صرفاً فاتح. داستان سامانیان داستان طلوع و افول نیست، داستان یه بذر فرهنگی که توی زمین سخت بعد از حمله عرب‌ها کاشته شد. آب خورد، رشد کرد و شکوفا شد و بعد از مرگ تنه اصلی ریشه‌هاش زیر خاک موندن. ریشه‌هایی که ازش شاهنامه جوشید، بوعلی شکوفا شد، مدرسه نظامیه ساخته شد و 1000 سال بعد هنوز ازش حرف می‌زنیم.